دوباره برگشتم با معرفی 3 تا فیلم ترسناک که قطعا از قلم انداختید. بریم ببینیم چه فیلمایی هستن. خوش اومدید مووی دیلر. یه بار دیگه با معرفی 3 تا فیلم ترسناک در خدمتتونم. این 3 تا فیلم خیلی با اون فیلمایی که قبلا معرفی کرده بودم فرق داره. چرا؟ برای اینکه خیلی کم شناخته شدن و هدف ما توی این کانال دقیقاً همینه. خیلی وقتا برای من کامنت میذارید و میگید راجع به یه فیلم خیلی زیادی تعریف میکنی یا شاید اونقدری که باید و شاید خوب نیستن. هدف من توی این کانال اینه که فیلمایی که کمتر دیده شدن، کمتر شناخته شدن رو بهتون معرفی کنم. من میدونم که شما آدمای فیلم بینی هستید، بیشترتون خیلی فیلمای محبوب و معروف رو میشناسید. فیلمایی که اسکار میگیرن، فیلمایی که فروش خیلی خیلی زیادی میکنن. توی این کانالم راجع به اون فیلم‌ها صحبت شده، ولی سعی میکنم که فیلمای کمتر شناخته شده رو بهتون معرفی کنم. فیلمایی که قطعاً ارزش دیدن دارن، ولی بسته به سلیقه. یه نفر خیلی خوشش میاد، یه نفر کمتر. ولی من تمام سعیم اینه فیلمایی که شاید توی اینترنت، توی فضای مجازی کمتر راجع بهشون صحبت میشه رو اینجا بهتون معرفی کنم. حالا توی هر ژانری که هستن. و این بار 3 تا فیلم از سینمای وحشت. فیلم اول Terrified، محصول 2017 از کشور آرژانتین. این فیلم به کارگردانی دیمین روگنا یکی از متفاوت ترین فیلم ها تو ژانر وحشت. تو نگاه اول شاید فکر کنید که با داستان تکراری ارواح طرفه، ولی اصلا اینطوری نیست. داستان هرچی جلوتر میره لایه لایه میشه و راجع به پدیده هایی صحبت میکنه که غیر قابل توضیحن و تریفاید دقیقا همونجاست که ساختار رو میشکنه، بهتون یه تجربه جدید از سینمای وحشت میده. ما دقیقا با اون تعریف کلاسیک از سینمای وحشت اینجا سر و کار نداریم. یه شیئی، یه جسمی یا یه شخصی توی سایه وایساده باشه و بخواد ما رو بترسونه، یا اون جامپ اسکرای خیلی معروف. اینجا حسی که توی صحنه هست اونه که شما رو میگیره، اونه که شما رو درگیر میکنه. اون حال و هوایی که توی فیلم هست، اون اتمسفری که توی فیلم هست، دقیقاً اونه که شما رو میترسونه. دقیقاً همونه که بعد از تموم شدن فیلم یه فضای خفقان‌آور رو براتون به وجود میاره و بهتون شدیداً پیشنهاد میدم این فیلمو. یکی از متفاوت ترین فیلم های سینمای وحشت رو میبینید. پس فیلم اول تریفاید. فیلم شماره 2 هل هاوس، خانه وحشت، LLC، محصول 2015. این فیلم میره تو دسته فیلمایی که بهش میگن فاوند فوتیج، ویدیوهایی که پیدا میکنن، تصاویری که قبلا ضبط شده و الان نگاه میکننش. معروف ترین فیلم توی این ژانر پروژه جادوگر بلره و پارانورمال اکتیویتی. ولی این فیلم کوچیک خیلی خیلی یهویی اومد، پیدا شد و همه رو سورپرایز کرد. یه نکته قبل از اینکه راجع به خود فیلم صحبت کنم، بعد از معرفیت این فیلم 2 نسخه دیگه هم ازش ساخته شد، یعنی دنباله دار شد، محصول سال 2018 و 2019. چرا اون 2 تا فیلم رو معرفی نمی‌کنم؟ چون که به خوبی فیلم شماره 1 نیستن. ولی اگر شما این فیلم رو دیدید، خوشتون اومد و خواستید دوباره اون حال هوا رو تجربه کنید، بهتون اون 2 تا فیلم هم پیشنهاد میدم. پس بریم سراغش. این فیلم به کارگردانی استفن کاگنتی و محصول امریکاست. این کارگردان بدون ساختن هیچ فیلم مهمی و هیچ سابقه‌ای این اولین فیلمش بود که ساخت و همه رو سورپرایز کرد. داستان درباره گروهی از جواناست که یه خونه متروکه قدیمی رو تبدیل به یه خونه وحشت هالووینی میکنن. اما شب افتتاحیه یه فاجعه رخ میده و فیلم چند سال بعد از طریق تصاویر پیدا شده و مصاحبه‌های واقعی ماجرا رو بازسازی میکنه. نکته عجیبی که راجع به این فیلم هست اینه که با بودجه فوق‌العاده کم ساخته شده و فوق‌العاده طبیعی از آب در اومده. بله، فوق‌العاده طبیعی. اصلا شما فکر نمی‌کنید که این صحنه‌هایی که برای فیلم درست شده یا بازسازی شده و این خودش یکی از نقاط قوت فیلم. در واقع چیزی که هل هاوس رو خاص میکنه اینه که یه داستان ساده رو با وسواس و دقت تبدیل به یه تجربه سینمایی میکنه که به طرز عجیبی باورپذیره و برای ژانر ترسناک باورپذیری یعنی قدرت. ترس فیلمم از اون جنس ترسای روانیه و اون خونه‌ای که توش این فیلمو ساختن عجیب غریب خوب از آب در اومده.
خودش انقدر ترسناک شده، انقدر حس خفقانی به شما میده. بازیگرای فیلم وقتی توی هر کدوم از اتاقا میرن، با هر کدوم از اشیا سر و کار دارن، شما همش منتظرید که اتفاق بیفته و اتفاقات دقیقاً به جا میفته. نمیگم زیاد میفته، به جا میفته. خیلی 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 از این فیلم خوشتون میاد. مطمئنم که این فیلم یکی از سورپرایزایی میشه که تا حالا تو این کانال معرفی کردم. پس برید و ببینید و لذت ببرید. و فیلم سوم The Hollow، محصول 2015 به کارگردانی کورین هاردی از کشور ایرلند و انگلیس. داستان درباره یک خانواده است که به منطقه جنگلی در ایرلند نقل مکان میکنه، جایی که مردم محلی باور دارن محل زندگی موجودات تاریک و قدیمیه. فیلم خیلی زود ما رو وارد دنیایی میکنه که بین واقعیت، افسانه و کابوس حرکت میکنه. این یه فیلم طبیعت محور و افسانه‌ایه. کارگردان این فیلم بعدها معروفتر شد و فیلم نان رو ساخت، شماره 1. ولی من همچنان فکر میکنم این بهترین فیلمیه که تا حالا ساخته. چیزی که خیلی جالبه توی این فیلم برخورد علم با طبیعته. شخصیت اصلی متخصص جنگله که با نگاه علمی به فضا نگاه میکنه، اما به مرور در برابر یه واقعیت ترسناک قرار میگیره که هیچ ربطی به علم نداره. ترس این فیلم نه از هیولاها میاد و نه از ارواح، از اون فرهنگ قدیمی و ریشه‌دار و اون سنت‌ها و باورهایی که هستش میاد. سنت‌ها و باورهایی که تو میتونی باور داشته باشی و میتونی باور نداشته باشی، ولی هست. فضای بصری فیلم به طرز چشم نوازی زیباست. موجودات ترسناکی که توی فیلم هستن شاید زیاد دیده نشن، ولی خیلی بجا ازشون استفاده شده. جلوه‌های ویژه، طراحی این موجودات و همه نورپردازی، فیلمبرداری خیلی خیلی خوبه. برای یه فیلم کم بودجه، برای یه فیلم کوچیک خیلی خوبه. این 3 فیلمی که بهتون معرفی کردم توی یه چیزی با هم اشتراک دارن و اون حال و هوایی که از فیلم‌های ترسناک میگیره. توی این کانال چندین بار فیلم ترسناک معرفی کردیم. سعی کردم که این فیلم‌ها هر کدوم حال و هوای خودشو داشته باشه. توی کانال، توی کامنت‌ها و توی نظرها خیلی می‌بینم که این فیلم‌های ترسناکی که معرفی میشه رو با فیلم‌های سری کانجورینگ، جنگیر یا سری ترکی فیلم‌های سجین و کلاً اونجور حال و هوا معرفی می‌کنه. فیلم‌هایی که مدام جامپ اسکر دارن، مدام میخوان شما رو بترسونن، حال هوای جنگیری دارن، یه نفری جن زده شده، احضار روح و اینجور حال هوا. ولی من سعی میکنم که فیلم های دیگه‌ای هم بهتون معرفی بکنم، فیلم های دیگه‌ای با حال هوای ترسناک که خیلی خیلی خوبن، خیلی خیلی جدیدن و خیلی خیلی متفاوتن، که توی این کانال یه سری کامل داشته باشیم از فیلم های ترسناکی با هر سبک و سلیقه‌ای که شما دوست دارید. پس این 3 تا فیلم رو ببینید، حتما برام کامنت بذارید دیده بودید یا نه، دوست داشتید یا نه، و اینکه شما چه جور فیلم‌های ترسناکی رو دوست دارید. مثل همیشه خوشحال میشم که نظراتتون رو با من اشتراک بذارید، زدن اون زنگوله، معرفی به دوستاتون و تا برنامه بعد.